دوستا سلام علیکم. امروز در زارتاون که خراش واقع پیش آمده که مادر که 4 اولاد تقریبا به نیم مرده حالت ملاو شده بود که اونا ای وقت در بی ام سی است و اطلاعات همی است که تقریبا تمام شی از دنیا رفته دیگه. تمام تقریبا همی گفته میشه که اونا زار خورده یا اونا زار داده شده، ای تبالی معلوم نیست. البته اینجا پلیس و غیره تمام موجود است. تبالی اینویستیگیشن جاریه. عالموز اینجا موری بی ام سی دیگه معلومات شمور داده موری انشالله. ای وقت که از موی ایدیشنل اس اچ او بروری تانه علی رضا صاحب موجود است. از نام پرسان مونی چی شده بوده. سلام علیکم. رضا صاحب خوب هستین؟ بخیرین؟ رضا صاحب چی واقع پیش آمده؟ چیز گفته میتونید؟ یو شویشی بوده عبدالله نامشیه. نام زنچی فاطمه خود 4 دختر داشته. 8 ساله، 10 ساله، 6 ساله و 3 ساله دخترویشی. هر 4 دختر بوده. گناه کم شاو ما بین خود جنگ من کده بوده زن شوی. باز روز جمعه تریاکی بوده در ترست داخل بوده. روز جمعه ترست انده بس کم ما بین خود جنگ من کده با شاوم جنگ کده. وزیم صبح باز ما بین خود زن شوی جنگ کده بوده. بس آلی خو شویش موگه که زن ما خود چی زار خورده اولاتارم زار داده. بس مو دیگه آر پیلور توخ کده شویش رم برده تانه آر پیلور توخ کده. بس تفتیش شروعه جوی حال توخ کنی که حقیقت داره نداره واقعی زن چی خورده نخورده. فینگر پرینت والا رم خواسته دیگر رم خواسته. کرایم سین والا هم خواسته. بس اس پی صاحب تمام نگرانی کدره. خودون چم ده تمام دی اس پی صاحب بس تمام سوچ کدره. تمام فکر کدره. جوی مزید تفتیش منش واضح مشنه که چی صورتحال بوده واقعی حقیقت داره کبھی شویش یا نداره. باز مزید شما را آگاه مگیم. تشکر رضا صاحب، تشکر. اینا بود ایدیشنل اس اچ او بروری تانه ای وقت ازی نزدیک ازی خانه موجود است که در اینجا واقع پیش آمده بود دیگه. اونا وعده شدن که مزید معلومات شمار میده. جوی تفتیش پیش بره و شمار معلومات میده. اینی خانه است. ازی خانه امروز دلخراش واقع پیش آمده بود. دوستا ای وقت موری است در بی ام سی تا که اونا را بینگرنی که معموله چی بوده چی شده و چند نفر از اونا تبالی 4 اولاده. یک مادرش از دنیا رفته. اولادارم تو خنی که من کل از اونا یکو زنده است یا نیست و دعاگو است که انشالله مادر رفته دیگه نمایه دیگه. ام چوچا اگر زنده بوم نخو یک خوشحالی است طرف بی ام سی رایی. باز دا اونج که رسید انشالله شمور مزید اپڈیٹ کده موری. دوستا ای وقت مو هم ده دا بولان میڈیکل کمپلیکس معلومات بگیری که چیز کار شده چند نفر از اونا تاوان بال کده. پاکستان پیپلز پارتی صوبایی رهنمایش انجینیر علی عسکری در بی ام سی شعبه حادثات رسیده که توخ کنی معاملات چی است. अच्छा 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 वो मैंने घर देखा था तभी صبر نمیله بخیر. اینی برادرها مادرش است. اینی یک تنه اولاد است. 3 اولاد در اینجا است. اینا 4 اولاد و مادر تقریبا تمام شد. اینا ختم شدن دیگه. رشته دارانش میرموگه که زیاد شبه قتل است که ارزار داده شده اینا را. میتونیم مو که در رشته دار اینجا ماده موجود است در شعبه حادثات.
لو خون موشه دیگه از بینی خون ماه هزار داده نمیشه خون موشه خدایا توبه دیگه خدایا هر خانه رو خوشحالی عطا کو خدایا هر خانه رو از خونجگیری نگهداری کنم دل آدم کباب موشه یعنی از تمام ریزه اولاد به خیال مینمی بوده در این تایم در وقت بین کفن یعنی دودن اینجی است بسیار ریزه اولادها یعنی مادرش هستن نه مادرش هستن یعنی یک چوچی اشی هستن अभी इधर उधर हो जाएंगे ना माँ तो फौरन जैसे उतार दिया उनको माँ भी फोट होगी 2 बच्चों को हमने कोशिश किया उनमें से वो दोनों वो भी नहीं बच सके मतलब 5 मिनट भी नहीं लगे उनको जब उतारा बस वो बिल्कुल आखिरी लम्हात में लाए होंगे आदि भाई पोस्टमार्टम के वगैरह पोस्टमार्टम तो किया है हमने पोस्टमार्टम पे ये है कि पुलिस ने बोला कि पोस्टमार्टम करो नमूने लिए हमने वो नमूने फिर अभी हम सील करके पुलिस के हवाले करेंगे और फिर ले जाएंगे बाटरी लाहौर वो लंबा प्रोसेस है उधर जो रिपोर्ट आएगी कौन सा जहर है क्या चीज़ खाया है ये नहीं बता सकते कि इसने खुद खाया है किसी ने दिया है ये तो अभी तफ्तीश करेगा पुलिस फिर उधर से पता चलेगा सर ये कितनी देर पहले का वाकया लगता है ये सवाल नहीं ये जब लाए गए तो बिल्कुल फ्रेश आधा घंटा भी नहीं गुजरा था उनको 1:15 बजे लाए थे ना जैसे मतलब कुछ इनके वो बता रहे थे कि 9:30 बजे का वाकया नहीं उस तरह का कुछ नहीं है ये अभी फ्रेश बॉडी ताज़ा कोई मतलब जहर इस सख्त नौयत का था कि फौरी तौर पर असर कर दिया फौरी तौर पे उनके किए हैं क्योंकि वो बिल्कुल ऐसे है कि वो जो बॉडी हमने खोले ना वो बॉडी घल रहे थे पता नहीं क्या करा है कोई तशद्दुद वगैरह नहीं कुछ नहीं बिल्कुल साफ सारी क्लियर है हाथों भी क्लियर कुछ नहीं है वो डॉक्टर देखे कोई नहीं है कल रात भी इनकी लड़ाई झगड़े वो सब ऐसे हाथापाई में तो वो नहीं होता जबानी गुलाम मेरा उल्लू बाकी ये नशे भी हम लोग अपना खबरदार करवाइएगा मैं डॉक्टर अलीमर्दान पुलिस सर्जन केएमसी हॉस्पिटल काम कर रहा हूँ अच्छा सर बताइएगा कि अभी आपने कितने लोगों का पोस्टमार्टम किया और उसमें अब तक की इब्तदाई आपने क्या जजमेंट की कितनी देर पहले हम बात हुई हैं जब यहाँ लेकर आए किस कंडीशन में ये तकरीबन 1:15 बजे करीब 2 डेड बॉडी और 3 सीरियस कंडीशन में बच्चे लाए गए माँ और बच्चे मतलब हमने फर्स्ट एड देने की कोशिश की उनको लेकिन वो रिकवर नहीं हो सकी बाद में पुलिस आई और पुलिस ने हमें बोला कि पोस्टमार्टम कंडक्ट किया जाए पोस्टमार्टम دوستا اسپیتال الکارام وگه که اینا رشته دارایش یگو کس کوی کنین تا که باید جنازه رسیف کنه مو در رابطه است که بیرار زی دختر که مامای زی بچ اولادها همشه اونا رابطه کده رئی است که باید بخیر می قانونی کاروایر پورا کده جنازه رسیف کنه کتاب بری ورا اصول کفن داده شونه یه وقت که دزمو یک معزز شخصیت از ارتاون است دکتر سخی صاحب اینا 3 بجه در اسپیتال موجود است از اینا اپدیت میگیری دکتر صاحب شما چی جدید نمورکت مردم شیر کنیم موقع د شروع آمده रिपोर्ट कदा पुलिस कादिर साहब रखे द बीएमसी का सेक्टर मिली सुसाइड कदा जहरीला चीज़ खोर्दा बाजमो हमारे का दूसरा पार्टी इंजे तकरीबन 1 जन कदी सिर्फ खो मौके हादिसा के बाद अजबाइन रफ्ता दूध टिप शिकस दालत बेहोशी तकरीबन 1.5 घंटा जिंदा بود اونام अजबाइन रफ्त टोटल 4 اولاد چه 3 سال تا 10 سال بسیار زیاد جای افسوس زند دل آدم پاره مشته که نقل زور کنیه که مادر شه که اولادای خو 5 نفر टोटल زنم 35 سال عمر شه اینا از بین رفتن دیگه با گفت پلیس اینا کسا زهر خوردن تشکر دکتر تشکر زیاد دوستا ای وقت که دزمو صوبایی رهنمای پاکستان پیپلز پارتی انجینیر هادی اسکری صاحب هم در اسپیتال موجود است شعبه حادثات هادی صاحب سلام علیکم چی احوال دارین خب انجینیر صاحب شما کی خبر شدین اور اسپیتال چی تیم آمدین که پلیس هم ملاقات کردین نکردین دکترها چی موقع میر تفصیل چکد مردم بگین بسم الله الرحمن الرحیم مورا کدوم میڈیا والا چینل والا دوستا کستا ولی مو تفصیل ازنا رہی کر
که می یک ناخوشگوار واقعیت از ارتون شده برای امروز یک بار اپدیت بگیریم که از ما شیر کنیم دیگه باز بو از این طرف و طرف یک دوسری دوستان تلفن کردی قسمتی که است یک دنیز نگ ما فون کردم و تعلق از پارتی از مویه دیگه اونا گفت که دختر بیرار از اون میشه باز موضوع باید کسته باز چیز مراد که اون دیگه خانه از سیاست که می واقعش نه اونجا سچون موجود بود دکتر افسر نام موجود بود دیگه زونا مو اپدیت گرفتی و فی الحال خمی معلوم میشه که دی شاو مینا جنگ داده بوده باز صوبم جنگ داده بوده دیگه شاور از اینا کسته و یک نشاییه که نشه مبتلا یا چنوس پیشونار ده اگو ترست هم برده ده برای علاج بند داده بوده لیکن می یک هفته مشکونه از اونجا واپس آمده دیگه یالی فی الحال خو پلیس هم امیر موگه که مو کنفرم گفته نمیتونه که آیا اینا خودونیز نه زیاره خورده یا اینا داده البته در مطابق مو حالات و چیزا که اونا مو چک کردیم میتر معلوم میشه که این سیاست رو البته ایزان کس زیر داده و دیگه اینجا دکتر هم در بی ام سی که مو خودزنا قبض دی اونا امیر موگه که زیر بسیار خطرناک زیر داده که تقریبا مو جسم زنا در پیلاو میشد دیگه اما مو سیمپل گرفته پست مارتم کرده रिपोर्ट زور رہی دیگه دلاور مورا تاکہ रिपोर्ट زو واپس بایا بسیار ٹائم ملے گا دیگه مزید اپڈیٹ کستا انشاءالله مو اس پی ضلع کا قضیه شو قضیه درافته دیگه چک مونږ کړه بجا مرسته لیکن بسیار سخت روز است امیر که مو پیش چیم کرده 4 اولاد قد مادر خو خیال از ما بسیار مشکله که بو یک ظالم مادر باشه که خود چم کار کنه زیر بخوره و ولاتای معصوم ولاتای 3 ساله تا 10 ساله اونارم دیگه بظاهر می معلوم میشه که نار زیر داده تشکر انجینیر صاحب دوستای گل ای وقت ما در بی ام سی اسپیتال موجود است انتظار رشته دارای از نا قومی از نارا امی چند نفره که میشناسه تلفن زده رایه که با این جنازه رسیف کنین جوی و منا آماده باز انشالله امبولانس را بالکل مو ریڈی کده انجی کال کده که فورا برسین بس جنازه را از اینج بال کده مبره دیگه مزید اپدیت انشالله در دیگه ویدیو این شما بینگرنین تشکر است کردن شما دوستا خدا و مولا هر خانه را خوشحالی عطا کنه از رنج و خم دور بیله خاص کر از خانگی جنگا که زن و شوی من کل خطا از این حد بیرسه که یک دیگه خورزار بیده یا انسان در این حد بیرسه که خودکشی کنه پروردگار دیگه ایت دلخراش واقعه کسر در دنیا نشان ندی بسیار سخت موقع است تشکر برادرات و گو باشین برای ما جور باشین